سلام دوستای گلم، امیدوارم عالی باشید. امروز اومدم فاز دوم پارک زیبا و بزرگ کوسنگی که مدتی میشه استارت خورده و با توجه به امکانات خوب و زیبایی هایی که داره مورد استقبال مردم بومی و مخصوصا مسافرین قرار گرفته. با من همراه باشید تا قسمت هایی از زیبایی این پارک قشنگ رو براتون به تصویر بکشم. یکی از قدیمی‌ترین و مشهورترین مکان‌های توریستی شهر مشهد پارک کوسنگیه. دلیل نامگذاری این پارک اینه که در این مکان دو کوه مشرف به شهر وجود داره و شهر میان این دو کوه قرار گرفته. این پارک زیبا در جنوب غربی شهر مشهد و در انتهای خیابان کوسنگی واقع شده. بعد از پارک ملت بزرگترین پارک مشهد پارک کوسنگی و از نظر توریست بعد از حرم امام رضا و آرامگاه فردوسی در توس سومین منطقه گردشگری استان خراسان رضویه. کوسنگی به دلیل آب و هوای پاک و متعادلش در شهر مشهد معروف و معمولاً خود بومیان این منطقه آخر هفته رو در این پارک میگذرونن و از تعطیلات خودشون لذت میبرن. من امروز به فاز دوم پارک کوسنگی اومدم که مدت کمیه که افتتاح شده و به علت امکانات خوب و دریاچه زیبایی که داره خیلی زود مورد استقبال مردم بومی و توریست ها قرار گرفت. ورودی فاز دوم پارک کوسنگی از سمت بزرگراه کلانتریه.
کسانی که دوست دارن برن بالای کوه از این نقطه براشون راههایی طراحی شده، چه به صورت پلکانی و چه به صورت مسیرهایی برای کوهنوردی که برن بالای کوه کوسنگی. از یک طرف کوه نصف مشهد و از اون طرف کوه اون نصفه دیگه مشهد زیر پاست و نمای بسیار خوبی داره. با هم بریم بالا و از ویوش لذت ببریم. من سعی کردم در ویدیوی کوتاه این مکان دنج برای تفریح و پیکنیک های خانوادگی رو براتون به تصویر بکشم. امیدوارم که پسندیده باشید. خوشحال میشم نظرات خودتون رو برام کامنت کنید و با لایک کردن از من حمایت کنید. شاد و پیروز باشید. خدا نگهدار.